آمنیتریکس کلاسیک نمادین ترین ساعت توی سریال بنتنه، اما ما فقط یه نسخه از این ساعت رو نمیبینیم، بلکه دو نسخه از دو یونیورس مختلف داریم. آمنیتریکس کلاسیک اصلی 2006 از سری اول و یک دهه بعد ریبوت آمنیتریکس. اما میخوایم بفهمیم کدوم ساعت به طور عینی بهتره. برای حفظ عدالت ما از حالتهای اومنیکیکس یا آپگرید شده استفاده نمیکنیم و برای سری کلاسیک هم از ساعت بازطراحی شده استفاده نمیکنیم، چون نسخه ارتقا یافته همون ساعت کلاسیکه. قبل از شروع چند تا عامل برای در نظر گرفتن این ارزیابی وجود داره: فهرست موجودات، عملکرد و در نهایت نقص‌ها. هر دو فهرست با 10 بیگانه استاندارد شروع میشه. برای ساعت سری کلاسیک بیگانه‌هایی مثل فور آرمز، هیت بلاست، آپگرید، ریفت جابز، اکسلریت، استینگ فلای، گری ماتر، گوست فریک، دایموند هد و وایلد ماد رو داریم. فهرست کلاسیک یه لیست نمادین همیشگیه با بیگانه‌های عالی که همشون طراحی‌های جالب و قدرت‌های جذابی دارن. از طرف دیگه هم ریبوت فهرست مشابهی داره: هیت بلاست، فور آرمز، اکسلریت، استینگ فلای، گری ماتر، کانال بولت، وایلد وان، آپگرید و اوورفلو. توی این فهرست‌ها چند تا بیگانه تقریبا همون کارا رو انجام میدن، اما برای اونایی که متفاوتن یا جایگزین‌های جدیدی هستن می‌خوایم مقایسه انجام بدیم. دو تا استینگ فلای رو می‌بینیم که هر دو طراحی متفاوتی دارن و نسخه‌های جایگزین گونه لپیداپتر هستن. هر دو استینگ فلای پرتاب کننده‌های لجن و نوعی گاز سمی دارن، اما تفاوتشون توی مهارته. استینگ فلای کلاسیک بیشتر یه حشره لجن پاشه که از چشم‌ها و دهنش لجن شلیک میکنه و موقعیت چسبناکی برای حریف ایجاد میکنه و فقط یک بار توانایی گاز سمی رو توی قسمت آب نخور استفاده کرد. استینگ فلای ریبوت شده همیشه از گازهاش توی مبارزه استفاده میکنه. تغییر دیگه بین بیگانه‌های ریفت جابز و اوورفلو. ریفت جابز اگرچه کم استفاده شده بود، اما قواس فوق‌العاده‌ای بود و تا جایی که میتونست با دندوناش فلز پاره میکرد. اون کسی نیست که بخواید باش توی آب تن به تن مبارزه کنید. اما اوورفلو به خوبی آب رو کنترل میکنه و میتونه هم زیر آب و هم روی خشکی نفس بکشه. ریفت جابز برای مدت طولانی نمیتونه این کار رو انجام بده. برای باقی بیگانه‌های تعویض شده مثل گوست فریک در مقابل وایلد وان و کانال بوت در مقابل وایلد ماد نتیجه کاملا مساویه، یا حداقل من اینجوری اول فکر میکردم، تا اینکه عمیق‌تر به طبیعت وایلد ماد و توانایی حسیش نگاه کردم و اینا خیلی ارزشمندتر از چیزی بودن که اول فکر میکردم. همه اینا از توانایی اصلیش نشأت میگیره که میتونه بدون چشم ببینه و بهش این امکان رو میده تا حریفای نامرئی رو شکست بده و مشکلی با مبارزه توی تاریکی نداره. این موضوع یه برتری خاصی به فهرست کلاسیک میده و ریبوت رو پشت سر میذاره، پس به کلاسیک یه امتیاز میدیم. برای هر دو ساعت توی انجام کارهای پایه‌ای سطح عملکرد تقریبا مشابهی پیدا میشه. حالت فعال که ساعت سبز درخشانه و بن به همه بیگانه‌اش دسترسی داره، همراه با حالت تایم اوت و شارژ مجدد. اینا چیزای استانداردی هستن، اما هر دو ساعت حالتهای مختلفی زیادی دارن، در حالی که ساعت کلاسیک سه حالت اضافی مثل باز تنظیم شده، حالت اسکن و حالت خود تخریبی داره. آمنیتریکس ریبوت شده دارای تعداد زیادی حالت دیگه‌ای هستن که نسخه کلاسیک نداره. چیزایی مثل محافظای اکتونورایت، یه ارتباط دهنده هولوگرافیک و البته حالت باز تنظیم شده خودش همراه با تمام این حالتهای دیگه. اما مهمترین فرقشون محدودیت انتخاب بیگانه هاست که ساعت ریبوت شده داره، در حالی که آمنیتریکس کلاسیک هیچ محدودیتی توی تعداد بیگانه هایی که بن میتونه بهشون تبدیل بشه توی هر زمانی نداره. آمنیتریکس سری ریبوت برای راحتی فقط 10 تا بیگانه توی ساعت میذاره و دی ان ای های قدیمی رو با جدید تعویض میکنه. با این حال من هنوز ریبوت رو به خاطر تنوع گسترده حالتهایی که داره بالاتر از ساعت کلاسیک قرار میدم و یه کار خوب که آزموس انجام داد این بود که محافظهای اکتونورایت رو اضافه کرد. این حفاظها از هک شدن یا ورود اکتونورایت ها به ساعت جلوگیری میکنه، مثل اتفاقی که توی نسخه کلاسیک افتاد و تقریبا برای بن توی قسمت روح عجیب پایان زندگیش بود. بنابراین یه امتیاز به ریبوت میدم. حالا هر دو توی شرایط برابری هستن و تصمیم نهایی به این بستگی داره که کدوم ساعت ضعف عملکردی بیشتری داره. آمنیتریکس ریبوت شده نقصای وسیعی داره، واقعا زیادن، از چیزای عجیب مثل موجودات ترکیبی تا خاموش شدن توی هوای طوفانی. آمنیتریکس کلاسیک فقط صفحش افتاد و آلودگی مانا داشت و توی قسمت یه مشکل کوچیک دچار نقص شد و بن توی گری ماتر برای کل قسمت گیر کرده بود. با مقایسه این دو فهرست میتونم با اطمینان بگم که ریبوت خیلی بدتره. مثلا مشکلی که توی هوای طوفانی داشت. میتونیم با این سناریو بگیم که اگه بین نسخه ریبوت شده توی
توی قسمت هیولای آب و هوا بود در طول مبارزه کاملا وا میرفت و احتمالاً باعث تلفات بیشتری توی محل کنسرت میشد. وابسته بودن ساعت به شرایط آب و هوایی واقعی خوب برای عمل کردش چیز وحشتناکیه. بنابراین امتیاز نهایی رو برای آمنیتریکس کلاسیک ثبت می‌کنیم که ریبوت رو با یه امتیاز شکست میده. از ویدیو خوشت اومده؟ توی کامنت ها بنویس که مقایسه بعدی باید بین کدوم آمنیتریکس ها باشه و حتما تا اون موقع ما رو سابسکرایب کن.